बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। پیش از همگی سلام و درود بر شما. درس امروزی شما دیتا استراکچر است، یعنی Introduction to Data Structure. امروز ما شما که بحث میکنیم بیسیک ترمینولوژی، why data structure، چرا دیتا استراکچر میخوانیم، study in data structure، تطبیق دیتا استراکچر چطور هست، classification of data structure، طبقه بندی های دیتا استراکچر چطور است، کدام عملیات صورت میگیره، linear data structure چی هست، the linear data structure باز array و concept of array میخوانیم. پرسونال ریکارد راجع به ما که هست، اسم ما باعث الله هست، سکرین شما میبینین، فون نمبر، ایمیل ادرس، لیسانس در رشته کامپیوتر ساینس از پوهنتون ننگرهار، ماستری از در بخش کامپیوتر ساینس پوهنتون کابل، به همکاری کمک کشور عزیز استونیا از 2008 هنوز تدریس میکنیم. میم با دیتا استراکچر. دیتا استراکچر از دو کلمه تشکیل شده است، دیتا و استراکچر. که کلمه دیتا در سمسترهای گذشته از رفیقهای عزیز، از مردم مسلکی زیاد شنیدیم دیتا چی هست. دیتا که او است که او تجزیه نشده باشه و انفارمیشن زمانی میشه که دیتا تجزیه و تحلیل شد، بعد از او انفارمیشن جور میشه. ساختار چی هست؟ اگر باز هم ما راجع به دیتا بگیم، اینجا دیتا که هست are simply a value or set of value of different type which is called data type like string, integer. این اینجا کلمه دیتا تایپ هم آمده. دیتا تایپ چی است؟ دیتا تایپ یک نوع ساده دیتا استراکچر است. معنی چی است؟ نوعیت دیتا. نوعیت دیتا یعنی با کدام شکل دیتا. ما اگر در داخل ریم، در داخل کامپیوتر دیتا ذخیره میکنیم، او با کدام شکل باشه؟ آیا حروف است، اعداد است، نمبر است؟ به خاطر از چی گفته میشیم؟ دیتا تایپ گفته میشیم. استراکچر چی هست؟ استراکچر یعنی ساختار. استراکچر روش تنظیم کردن معلومات است، به گونه‌ای که استفاده از آن ساده تر باشد. یعنی یک روش تنظیم کردن دیتا است، روش است که دیتای ما شما تنظیم میکنه. با کدام شکل تنظیم کنه که چقدر آسان تر باشه. با او چی گفته میتونیم ما شما؟ استراکچر. میم به تعریف دیتا استراکچر با دیتا هم توضیح کردیم، استراکچر هم توضیح کردیم. یک تعریف ساده تر، دیتا استراکچر یک روش خاص برای تنظیم در یک کامپیوتر است تا بتوانیم آنها درست استفاده کنیم. انشالله فهمیده شده. میم why data structure، یعنی why چرا. امی کلمه چرا خیلی سخت است، یعنی باید بتوانیم چرا این کار انجام میدیم. نیاز انسان به کامپیوتر روز به روز پیچیده تر می شود. برای رفع نیازهای پیچیده باید دیتا استراکچر مطالعه کنیم، بخوانیم تا مشکلات آسان کنیم. ارائه سریع ترین راه حل نیازهای بشر باید پیدا کنیم. ارائه راه حل کارآمد از مشکل باید به او بفهمیم. به خاطر این ما شما چی؟ دیتا استراکچر میخوانیم. study in data structure.
logical or mathematical description of the structure, implementation of structure in computer, quantitative. یعنی ما شما اگر به structure بفهمیم که تطبیق ازی در زبانهای کامپیوتری اجرا صورت میگیره، مثلا سی هست، سی پلس پلس هست، جاوا هست. ما شما زمانی که یک دیتا باشه و دیتا به مردم ساده تر کنیم، باید یک جای تطبیق شوه. با تطبیق ازی آن در کامپیوتر صورت میگیره که در زبانهای مختلف سی پلس پلس دی تطبیق میشه. میم با کلاسیفیکیشن آف دیتا استرکچر. دیتا استرکچر فهمیدیم تعریف. دیتا استرکچر ایجا به دو نوع هست. یکی از سیمپل دیتا استرکچر است، دیگه کامپاوند دیتا استرکچر است. سیمپل دیتا استرکچر ما شما با دیتا تایپ گفته میتونیم. یعنی اگر ما دیتای خود ذخیره میکنیم، ایدونه میشه که در یک جای هم حروف ذخیره شوه و هم اعداد ذخیره شوه و هم تصویر ذخیره شوه. امی که ما دیتا تایپ گفتیم یعنی یک ساده دیتا استرکچر است. بر ما در اولیه که هست دیتای خود چه میکنه؟ جدا میکنه. یعنی حروف باید جدا ذخیره شوه، اعداد باید جدا ذخیره شوه، عکس باید جدا ذخیره شوه که در او با چی گوید؟ انت، فلوت، کرکتر، پوینتر. کامپاوند دیتا استرکچر که هست ای بدون او است. یکی از لینیر دیتا استرکچر است و دیگه نن لینیر دیتا استرکچر است. در اول ما شما در لینیر دیتا استرکچر که هست بحث میکنیم. لینیر دیتا استرکچر چی هست؟ لینیر دیتا استرکچر یا خطی دیتا استرکچر دیتا را به صورت متوالی طی میکند که در آن فقط یک عنصر دیتا به طور مستقیم قابل دستیابی می باشد. فر مثال استیک است، لینک لیست است، کیو هست، اره است. ما شما اینجا بحث میکنیم فر مثال استیک چه قسم کار میکنه، لاست اند فرست اوت کار میکنه، عملیات آپریشن که اجرا میشه، پوش پاپ اجرا میشه، کیو چه قسم است، کیو فرست ان فرست اوت است. فر مثال کیو خودش تونل گفته میتونیم میشه که یک نفر هر کس که اول داخل شد و مو اول بیرون میشه. لینیر تعریف بالا هم همی قسم شده که یک عنصر که ما شما میتونیم مستقیم چه میشه سرچ میکنه، به شکل متوالی صورت میگیره. نن لینیر دیتا استرکچر که هست، نن لینیر دیتا استرکچر هم با مخالف هذی است. نن لینیر دیتا استرکچر یعنی به شکل مستقیم ما شما نمیتونیم کوره چی کنیم به دست بیاریم. او تری هست، گراف هست، به شکل است. classification of data. simple data structure گفتیم، linear data، non-linear data گفتیم که several data item that specify reflect in relationship اساسی ارتباط از دو data item are not arranged in sequential structures. the operation on linear data structure که هست هم ادا element است، اضافه کردن عنصر است، حذف کردن عناصر است، نمایش دادن عناصر است، ترتیب کردن است، سرچ کردن است. لینیر دیتا استرکچر که هست ما گفتیم اول از امروز که ما شما بحث میکنیم اره است. اره تعریف یک قسم میکنیم. اول باید ما شما وریبل بفهمیم. وریبل چی است؟ در مموری جای گرفتن به نام وریبل یاد میشه. و زمانی که اره تعریف میکنیم، اره مجموعه از وریبل است که به یک نام یک قسم دیتا تایپ داشته باشه. یعنی چندین وریبل یک جای میشه و در یک جای ما شما ذخیره میکنیم. خب شرط این قسم است که دیتا تایپ از یک قسم باشه. ما شما یک مثال میتیم باز میفهم یک قسم دیتا تایپ میمانه که فرض مثال ما اعداد ذخیره میکنیم، یک انتیجر اعداد به خاطر استفاده میشه، دو یک جای، سه دیگه جای، پنج دیگه جای. اگر حروف آمد باز برای او اره گفته نمیتونیم. اینجا
what is array گفتیم باز اینجا میم concept of array. concept of array که اینجا ما شما میبینیم array هست، چند عنصر داره، یعنی چند element داره، 4 element داره A B C D. علی اندکس ازی اول چی هست؟ اول اندکس ازی 0 هست، لاست اندکس ازی چند؟ 3 هست. تعداد element چقدر است؟ 4 هست. نو همیشه اندکس چی هست؟ اندکس همیشه داره از 0 شروع میشه. ما شما کتاب های معتبر که میبینیم، در اوراق آخر که میبینیم اینجا اندکس موجود است. با خاطر اندکس، با خاطر سرچ استفاده میشه، میتوانیم که پیج و عنوان خوبتر و زودتر چی کنیم؟ پیدا کنیم. ارے که گفتیم ارے کانتینر آف element یک کانتینر است، یک شکل است که دو کام قابلن چی باشه؟ عناصر باشه. elements have a specific value یک قسم باشه، تمام اعداد باشه، تمام حروف باشه، data type از یک قسم باشه. each element has its own index. هر کدام از index داره. اول element که از index آخر چی است؟ 0 هست، از 0 شروع میشه. و why do we need to array؟ به خاطر ازی که ما شما ذخیره خوب شوه، سرچ خوب اجرا بگیریم، با بخاطر ازی ایره میخوانیم. میم یک مثال زنده میتیم، ما شما میریم ندبین میریم string به خاطر حروف استفاده میشه. یک نوع دیتا تایپ است که تمام چیزا که ما ذخیره میکنیم باید چی بگیره؟ حروف بگیره. string دیتا تایپ است، ABC array هست و در داخل ABC کانتینر است. نه در داخل ازی چند عنصر است؟ 4 عنصر است که اول اندکس از 0 شروع میشه. میم در 0 یک عدد ذخیره میکنیم، یک حروف ذخیره میکنیم و در 2 هم یک حروف ذخیره میکنیم. باز میبینیم د 4 element داره. د element اول د اندکس 0 چی ذخیره کردیم؟ stack ذخیره کردیم. زمان stack که میبینیم نو د ادرس 0 است، 0 که دیدیم اینجا با ما stack میشه که عدد دیگه هم ذخیره کنیم. stack و کیو هر دوی بر ما نشان داده.
بیسیک اپریشن که ما شما اجرا میکنیم insertion as deletion as search as update as note element each item stored in array is called element index each location of element in array and index چی است index که است امو عنصر که در موقعیت ازی که از بنامی چی یاد میشه index یاد میشه کدام عنصر که ذخیره میکنیم دو چه ایتم گفته میتونیم ما شما ایجا element of array که هست inserting چه قسم صورت میگیره the array inserting the صورت میگیره suppose we want to insert the value 8 into this store array مثال ما میتونیم در اینجا چی یک چیزا 8 چی کنیم ذخیره کنیم we can do this by shifting all elements after the mark right by one location یعنی حرکت میکنیم با امیجا حرکت میتیم موو میکنیم و element جای به جای میکنیم delete به این شکل صورت نمیگیره delete به این شکل صورت میگیره که ما شما از طرف چپ یک خانه خالی میکنیم و 8 چی میکنیم حذف میکنیم در درسای آینده انشالله ما شما عملی کار باز اجرا میکنیم و من الله توفیق تانکو روز خوش خدا حافظ